بسم الله الرحمن الرحیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اگر علم به ثریا آویخته بود گروهی از فرزندان فارس بدان می رسیدند. خب امروز انشاءالله تمرینات فصل سوم از حسابان یک حسابان یازدهم رشته ریاضی و فیزیک رو با هم حل می کنیم. فصل سوم توابع نمایی و لگاریتمی است. درس داره. درس اول توابع نماییه. تمریناتش صفحات 75 تا 79 هستن. درس دوم تابع لگاریتمی و لگاریتم هست که تمریناتش صفحه 85 و درس سوم ویژگی های لگاریتم و حل معادلات لگاریتمی هست که تمرین اون صفحه 90 هست. خب درس اول رو همونطوری که خدمتتون گفتم از اینجا شروع میشه. درس تابع نمایی صفحه 72 و تمرینش از صفحه 77 شروع میشه. سال اول میگه تحت شرایط ایدئال جرم یک توده معین از باکتری ها در هر ساعت دو برابر میشود. فرض کنید در ابتدا 100 میلی گرم باکتری وجود دارد. الف جرم توده پس از تی ساعت را به صورت یک تابع نمایی بنویسید. خب اف تی میشه چی؟ میشه 2 به توان تی. خب چون هر ساعت دو برابر میشه پس بعد از هر ساعت دو به توان بعد مثلا تی ساعت دو به توان تی برابر میشه، بعد دو ساعت دو به توان دو برابر، بعد سه ساعت دو به توان سه برابر، الاخره مثلا ساعت اول یه دو یه دو برابر، ساعت دوم دو تا دو برابر میشه دو به توان دو، ساعت بعدی سه تا دو برابر، دو در دو در دو میشه دو به توان سه و ساعت تیوم هم میشه دو به توان تی. ولی میدونیم که در ابتدا هم 100 میلی گرم بوده، پس میشه چی؟ میشه 100 ضرب در 2 به توان تی. خب جرم توده بعد از 20 ساعت چقدر میشه؟ خب معلومه دیگه، میشه اف تی اف ببخشید 20 تی شده 20 دیگه، اف 20 مساوی با 100 ضرب در 2 به توان 20. 2 به توان 20 رو با ماشین حساب میکنیم و بعد حاصلش رو ضرب در 100 میکنیم. البته اگر که بخواید میتونید این رو ببینید، 2 به توان، الان من اینو عمدن بهتون بگم، 2 به توان ده میشه 1024. نگاه کنید بچه ها. خب اگر تقریبا اینو بگیریم 1000 2 به توان 20 میشه 2 به توان 10 در 2 به توان 10 میشه 1000 تا 1000 تا میشه 1 میلیون. 1 میلیون برابر این میشه. پس میتونم اینو در نظر بگیرم، چون گفته برآورد کنید تقریبی میتونید بگید. حالا میتونید هم اگه بخواید دقیق بگید، میگید 2 به توان با ماشین حساب دیگه، میگید 2 به توان 20 میشه چقدر؟ میشه این 1,048,578 ضرب در 100 میشه 1,000,000 و چقدر بود؟ مغزم اصلا جواب نمیده. 1,048,576 48,576. بعد دقت کنید این در 100 که ضرب میشه دو تا هم صفر میاد جلوش. اینقدر چی؟ اینقدر میلی گرم. حالا اگر بخواید بر حسب کیلو گرم بگید، این رو باید تقسیم برای چی کنید؟ این رو باید تقسیم برای میلی گرم، برای اینکه به گرم تبدیل بشه باید در 10 به توان منفی 3 ضرب بشه و برای اینکه گرم به کیلو گرم تبدیل بشه هم 10 به توان منفی 3، پس میشه در 10 به توان منفی 6. حالا اینقدر بر حسب میلی گرمه. اگه برآوردش رو بخوایم، پس میگم بر حسب اگه برآورد رو خواستیم میتونیم بگیم چی؟ میتونیم بگیم 100 در 2 به توان 20 که این میشه چی؟ این میشه 10 به توان 6 تقریبا، درسته؟ پس میشه 100 هم که میشه 10 به توان 2، 10 به توان 2 در 10 به توان 6 هم میشه 10 به توان 8. پس به صورت تقریبی اگه بخوایم به دست بیاریم 10 به توان 8 چیه؟ میلی گرمه، که گفتم اگه بخواید به کیلو گرم تبدیلش کنید بر 10 به توان 6 تقسیم میشه، یعنی یه چیزی حدودای 100 کیلو میشه بعد 20 ساعت. خب صفحه بعد سوال دوم میگه نمودار توابع y مساوی 2 به توان x، 2 به توان x علاوه و 2 به توان x منهای در شکل روبرو آمدن، ضابطه هر کدام را روی آن مشخص کنید و با مقایسه نمودارهای توابع y مساوی a به توان x، a به توان x علاوه و a به توان x منهای دو با یکدیگر چه نتیجه میگیرید. ببینید بچه ها، الان این نمودار 2 به توان x اینه، سبز است. چرا؟ چون میدونیم کلا نمودار a به توان x از نقطه 1 رد میشه، پس این سبز چیه؟ y
مساوی با دو به توان x هست. بذاری با 100 بنویسیم. خب بچه ها، اما این یکی یه دونه از این رفته بالاتر، پس میشه چی؟ میشه y مساوی دو به توان x، دو به توان x به علاوه 1 میشه. پس این هست چی؟ y مساوی دو به توان x به علاوه 1. چرا؟ چون کل نمودار یه واد بالا کشیده شده. اما این آبیه چی میشه بچه ها؟ آبی هم که واضحه، از اینجا نگاه کن یه واد اومده پایین، پس میشه چی؟ y مساوی دو به توان x منهای 1. خب حالا میگه برای آ بزرگتر از 1 بگید که اینا چه اتفاقی روشون رخ میده. خب ببینید معلومه آ به توان x به علاوه 2 دو واد میره به سمت بالا، آ به توان x منهای 2 دو واد میاد به سمت پایین. پس میگیم تمام نقاط نمودار y مساوی a به توان x به علاوه 2 دو واحد از عرض تمام نقاط نمودار y مساوی a به توان x نقاط نظیر این بالاتر است. پس اینو درست بنویسم بالاتر. پس اینجا نوشتم عرض تمام نقاط نمودار y مساوی a x به علاوه 2 از تمام نقاط هم طول آنها در نمودار y مساوی a x دو واحد بیشتره. دقیقا همین رو میتونم بگم، عرض تمام نقاط نمودار y مساوی a به توان x منهای از نقاط هم طول آن، هم طول یعنی نقاطی که ایکسشون با هم یکسانه، ایکسش با ایکس این یکسانه، آنها در نمودار y مساوی x این چیه؟ دو واحد چیه؟ کمتر است. خب منفی دن دو واحد میاد کجا؟ پایین تر. اما بریم سراغ سال بعدی، سال سوم. میگه داروها در بدن با ادرار دفع می شوند. فرض کنید 10 میلی گرم از یک نوع دارو در بدن شخصی قرار دارد و مقدار آن پس از 30 ساعت از رابطه آ تی مساوی 10 در 8 دهم به توان تی به دست می آید. الف مقدار دارو پس از 8 ساعت چقدر؟ خب معلومه دیگه، آ 8 میشه، آ 8 میشه چی؟ میشه 10 ضرب در 8 دهم به توان چی؟ 8. مقدارش رو حساب کنیم. خب با کمک ماشین حساب میایم این رو حساب میکنیم، میشه 10 ضرب در 8 دهم به توان چی؟ به توان 8. 8 دهم به توان 8. حالا اول حساب میکنه، نه حساب نکرد، کلا یک جا گفت این میشه 1 ممیز این 67 و فلان، بگو 68 دهم. تقریبا میشه چقدر؟ تقریبا میشه 1.68. خب سوال ب میگه چه درصدی از دارو در هر ساعت از بین میرود؟ خب معلومه 20%. 20%. چرا؟ خب چون 10 ضرب در 8 دهم میشه، درسته؟ یعنی در مرحله اول چقدرش باقی میمونه؟ 8 دهم میمونه، یعنی 2 دهم از بین رفته، پس 20%. میگیم میتونیم اینطور بگیم، میگیم آ 1 میشه چی؟ میشه 10 ضرب در 8 دهم مساوی 8. خب آ 1 منهای آ 0 میشه چی؟ میشه 2. 2 از چند؟ میشه 2 از مقدار اولیه که چقدر؟ 10. پس چقدرش از بین میره؟ 2 دهم مساوی میشه با 20%، یا 2 میشه 2 دهم که میشه 20%. یه صفر اینجا بذاری یه صفر هم اینجا، میشه 20% یا 20%. پس همون اول معلومه که در هر مرحله، پس این میشه 2، که حالا میتونم اینطور بگم، میتونم بگم آ صفر، ببخشید این اختلاف اینها که میشه 2 دلتا آ به روی چند؟ به روی خود آ صفر، که میشه کلن شد 20%. از روی این میتونید مستقیم بفهمید، چون داره در 8 دهم ضرب میشه، یعنی توی هر دفعه چقدرش هست؟ میشه 2 دهم، یعنی 20%ش هست میشه.
خب این از سوال سوم. سوال چهارم قسمت تعریف میگه سه عدد بین اعداد 3 به توان 2 نیم و 3 به توان رادیکال 10 پیدا کنید. خب اینجا بچه ها ما میدونیم که 3 به توان رادیکال 10، ما میتونیم که رادیکال 10 بزرگتر از رادیکال 9 که همون 3 هست، درسته؟ رادیکال 10 بزرگ، پس رادیکال 10 از چی بزرگتره؟ از 3 بزرگتره. خب ما اینجا بین 2.5 و 3 اگه بخوایم یه چیز مطمئن بگیم، 3 تا عدد بین اینا بگیم، میتونیم بگیم 3 به توان 2 و 6 نهم، 3 به توان 2 و 7 نهم، 3 به توان رفتم خودش نوشتم تا 3 به توان 2 و 8 نهم. اینا کوچکتر از 3 به توان رادیکال 10 هستن. چرا؟ چون 2 و 6 نهم، 2 و 7 نهم و 2 و 8 نهم پایه ها که مساوی هستن، وقتی توان ها رو کوچیک کنیم برای عدد های بزرگتر از یک، وقتی توان ها رو کوچیک کنیم مقدار عدد هم کم میشه و همه اینا از چی بزرگترن؟ از 3 به توان 2 و نیم. ببین پایه ها مساوی هستن، وقتی توان ها رو من بیام کوچیک کنم همه اینا الان از رادیکال 10 کوچکترن و اینا نگاه کن 2 و 6 دهم، 2 و 7 دهم، 2 و 8 دهم و رادیکال 10 همشون از 2 و نیم چند بزرگترن. پس کل عدد یعنی عددهای تواندار به این ترتیبی که گفتم از نظر ارزش هستن. قسمت ب، نامعادله توانی 4 به توان 2x منهای 1 بزرگتر از 1 به روی 1024 را حل کنید. خوب دقت کنید عزیزان، 4 به توان 2x منهای 1 بزرگتر از 1 به روی 1024. من همین چند لحظه پیش بهتون گفتم 2 به توان 10 میشه 1024، از طرفی 4 هم میشه 2 به توان 2، پس میشه 2 به توان 2، این به جا 4 نوشتم 2 به توان 2. خب این به توان 2x منهای 1، پس ببین در واقع این 4 رو خط زدم به جاش 2 به توان 2 نوشتم که این به توان 2x منهای 1 بزرگتر از 1 به روی 1024، که 1024 گفتم چیه؟ 1024 هست 2 به توان 10. 1 به روی 2 به توان 10، 2 به توان 10 از مخرج میره صورت، توانش قرینه میشه، میشه 2 به توان، یا بذار همینجور بنویسم، میگم خط نزنم الکی، میشه 1 به روی 2 به توان 10. خب حالا توان داخل پرانتز رو در توان بیرون پرانتز ضرب میکنین، این 2 در این 2x منهای 1 چی میشه؟ ضرب میشه، پس میشه 2 به توان 2 در 2x میشه 4x، 2 در منفی، ببین توان 2 در این 2x منهای 1 ضرب میشه، 2 در 2x میشه 4x، 2 در منفی 1 هم که میشه منفی 2، این بزرگتر است. 2 به توان 10 از مخرج میاد صورت، توانش قرینه میشه، میشه 2 به توان منفی 10. الان ببینید پایه ها که با هم مساوی هن. اگر بخوایم که این عدد ها این نابرابری برقرار باشه، این نامعادله رو بخوایم حل کنیم، چون پایه ها مساوی هن، پس باید توان ها رو با هم مقایسه کنیم، یعنی باید 4x منهای 2 از منفی 10 چی باشه؟ بزرگتر باشه. وقتی پایه ها مساوی هن و بزرگتر از یکن، هر کدوم توانش بزرگتر بود از اون یکی بیشتر. خب منفی 2 رو میبرم اونور، 4x بزرگتر از منفی 2 بر اونور میشه مثبت 2، با منفی 10 میشه منفی 8. خب چه نتیجه میگیرم؟ نتیجه میگیرم که x بزرگتر از، به تقسیم بر 4 میکنم دیگه، تقسیم بر ضریب x یعنی 4 میکنم، x بزرگتر از منفی 2 میشه منفی 8 به 4 که میشه چند؟ میشه منفی 2. پس این هم از جواب قسمت B. اما قسمت P میگه اگر x, y و z سه عدد حقیقی باشند به طوری که a به توان x a بزرگتر از a به توان y بزرگتر از a به توان z، آنگاه به شرطی که a بزرگتر از یک باشه، آنگاه چه رابطه بین x و y و z برقراره؟ ببینید بچه ها، اگر که بخوایم ببینیم چه رابطه بین اینا برقرار، میگیم آقا پایه ها مساوی هن و عدد هم بزرگتر از یکه، پس حتما باید توان ها این رابطه رو برقرار کنند. خب وقتی عدد ها بزرگتر از یکن، هرچی توانشون بیشتر باشه خود عدد هم بزرگتر، پس میگیم این بزرگی رو الان باید توان ها برقرار کن، پس رابطه ای که بینشون برقرار اینه، x بزرگتر از y و بزرگتر از z. بریم سراغ سوال پنجم. سوال پنجم میگه چی؟ میگه ابتدا مقدار تقریبی هر عدد را با کمک نمودار پیدا کنید، سپس به کمک ماشین حساب درستی پاسخ خود را
بررسی کنید. خب مقدار تقریبی هر کدوم رو گفته به کمک نمودار پیدا کنید. 3 به توان 1 منهای رادیکال 2. خب 1 منهای رادیکال 2 چقدر میشه؟ حدود 14 میشه. یعنی چیزی تو این مایه هاست. خب یه چیزی تو این مایه ها میشه. چرا؟ چون رادیکال 2 میشه 1.4 تقریبا. 1 منهای 1.4 میشه -14. خب x -14 میشه اینجا. بعد وایش چقدر میشه؟ وایش هم میشه اینقدر. یه چیزی مثلا نزدیکی های 0.6 مثلا 0.6 یا 0.7. پس این مثلا من میگم این چرا یه ذره این ورتر نذاشتش، این تقریبا هست 0.6. 2 به توان 1.25. خب 2 به توان 1.25 اگه بخوام به دست بیارم، این 2 به توان x درسته، 1.25 این وسط مسطا وسط، ببین این 1.5 وسط 1 و 1.5 میشه اینجا درسته. 2 به توان 1.25 میشه این هول و هوش که چقدر اینا به اینجا بیام وصل کنم. یکم باید اون طرف تر البته ببرمش، یه ذری ورتر باید بیاد. آره تقریبا وسطش اینجا میشه، یکم میاد بالاتر میشه مثلا 2.4 نزدیکای این، تقریبا 2.4 این، این تقریبا میشه 2.4. 3 به توان 3، 3 به توان 1.5. خب 1.5 که جاش کاملا مشخص اینجاست درسته، وصلش کنم 3 به توان 1.5 حدودای 5 و مثلا 0.1 میشه، حدود 5.1. حالا دقیقش رو که نمیتونیم بگیم، حدود 5.1. حالا دقیقش هم حالا با ماشین حساب به دست بخوایم بیاریم، شاید هم بیشتر، مثلا 5.2 بزنیم. پس این میشه حدود 5.2 تقریبا. حالا بریم سراغ ماشین حساب. با ماشین حساب اینا رو اگه بیایم بزنیم، اولی چیه؟ اولی 3 به توان، این مال توانه، پرانتز باز میکنیم که این چی هر کاری که میکنه رو برای توان انجام بده، 1 منهای رادیکال 2. خب پرانتز رو میبندیم. خب نه خب درست نشد، بذارید الان درست شد، اول بعد دور میزدم بعد رادیکال. 3 به توان 1 منهای رادیکال 2 پرانتز رو میبندم، حالا مساوی با چی میشه؟ ببین من مساوی با این شد، نه دوبار مساوی زدم، آره درسته، دیدی اون شد -14 تقریبا، این هم شد 63. مقدار دقیقش چقدره؟ مقدار دقیق میشه این 63 فلان، بگو 63. پس میگم این هست مقدار دقیقش هست 63. مقدار دقیق ترش در واقع، مقدار دقیق تقریبا میشه چقدر؟ 63. این چی بود؟ این حدس بود، این با توجه به حدس هم نبود، با توجه به نمودار بود، با توجه به نمودار اینه. این هم می نویسم مقدار دقیق تر، چون مقدار کاملا دقیقش که نیست. خب برم سراغ بعدی. 2 به توان 1.25، 2 این به توان 1.25 میشه 2.37. من گرفتم 2.4، خیلی هم کارم به جای انجام دادم. دو مثلا این هم گرد کنیم 2.38. مقدار دقیق ترش تقریبا چقدر؟ 2.38. خب برای این یکی 3 به توان 3.2 چی؟ 3 به توان 3.2 هم باز همینطوره، 3 به توان 3.2 میشه 1.5 دیگه، 3 به توان 1.5 میشه چی؟ میشه 5.19. ما گرفتیم چقدر؟ 5.2. اصلا گردش هم بکنید این میشه 5.2. پس این هم تقریبا چقدر؟ مقدار دقیق ترش همون 5.2 هست. پس جوابایی که به دست آوردیم با توجه به نمودار به جوابای واقعی نزدیک هستن. وقتی که این صفحه شطرنجی داشته باشیم خیلی جوابامون رو میتونیم به واقعیت نزدیک کنیم. بریم صفحه بعد، صفحه 79 سوال 6 قسمت الف. میگه در شکل زیر خط
وای مساوی 13 دوم نمودار وای مساوی 2 به توان x را قطع کرده است. طول نقطه برخورد بین کدام دو عدد صحیح قرار دارد؟ چرا؟ خب میایم این رو به محور طول‌ها وصل می‌کنیم تا طول نقطه برخورد به دست بیاد. خب معلومه دیگه، الان طول نقطه برخورد اینا اینجاست دیگه، درسته؟ یعنی این نقطه نقطه برخوردشونه. طولش کجاست؟ بین 2 و 3. خب چرا نه، واضحه دیگه، وقتی میگیم بین 2 و 3 چون وقتی آن را به محور طول وصل کنیم، محور طول را کجا قطع میکنه؟ را بین 2 و 3 قطع میکنند. پس این هم از این. قسمت ب میگه خط وای مساوی رادیکال 7 را رسم کنید و طول نقطه برخورد این خط و نمودار وای مساوی 2 به توان ایکس بین کدام دو عدد صحیح قرار داره؟ این دو تا سوال از ما پرسیده. خب رادیکال 7 میشه تقریبا 2.5، یک چیزی نزدیکای یکم از 2.5 بیشتر، این هولوش مثلا بشه. از پس این تقریبا وای مساوی رادیکال 7، حالا دقیقش رو که نمیتونم رسم کنم، تقریبی میدونم که رادیکال 7 از رادیکال 4 یعنی 2 بزرگتر، از رادیکال 9 یعنی 3 کوچکتر، ولی به 9 نزدیکتر، 7 به 9 نزدیکتره تا 4، درسته؟ پس رادیکال 7 هم به رادیکال 9 نزدیکتره، یعنی به 3 نزدیکتره. پس از 2.5 رد میشه، مثلا 2.6 هم یا 2.7 هم براش در نظر میگیرن. حالا کجا اینو قطع میکنه؟ اینجا قطع میکنه. اینو بیاید به محور طول ها وصل کنید، کجا میشه؟ میشه یه نقطه بین 1 و 2. میگیم چی؟ میگیم بین 1 و 2. خب بریم سراغ سوال هفتم. خب سوال هفتم میگه در تصفیه آب داخل فیلترها لایه تمیز کننده قرار دارد که حدود 30% از ناخالصی ها را حذف می کند و در نتیجه 70% از ناخالصی ها باقی می ماند. اگر داخل این فیلترها دو لایه قرار دهیم، آنگاه 0.7 در 0.7 مساوی 49% یا 49% از ناخالصی ها باقی می ماند. الف، درصد ناخالصی های موجود در آب از کدام رابطه به دست می آید؟ خب ببینید هر دفعه 0.7 برابر میشه، درسته؟ پس میشه 0.7 به توان x، f x مساوی میشه با 0.7 به توان x. خب x تعداد چیه؟ x اگر که ما تعداد فیلترها رو بذاریم x، f x میشه 0.7 به توان x. حواستون باشه که اینجا x یک عدد طبیعیه، یعنی 1, 2, 3، و پس دامنش میشه چی؟ دامن این تاب دامنش n هست. قسمت ب، با قرار دادن چند لایه در فیلتر میتوان بیش از 96% از ناخالصی های آب را از بین برد. خب گفته بیش از 96%، یعنی چی؟ یعنی 0.7 به توان x باید بشه بزرگتر از چند؟ خب وقتی 96% از بین میره، از ببین 100% رو 96%ش رو حذف کنی، چقدر باقی میمونه؟ یعنی 0.04 باقی میمونه. خب 4% که میشه 0.04، پس 100% بنای 96% میشه 0.04. حالا بذار بنویسم درصد، این رو میشه 0.04 که میشه چقدر؟ میشه 0.04. 0.04 چی؟ ناخالصی. حالا همون 4% بذارید، 0.04 ناخالصی باقی میمونه. یعنی چی؟ یعنی 0.7 به توان x درصد ناخالصیه، درسته؟ درصد ناخالصی باقی مونده. 0.7 به توان x میشه بزرگتر از 400، یعنی بیش از 400 ناخالصی ها، ببخشید، وقتی میخوام بیشتر از این از بین بره، باید 7 این مقدار ناخالصی باقی مونده باید از 400 کمتر بشه. این میزان ناخالصی باقی مونده، میگی میخوایم بیش از 96%ش از بین بره، یعنی باید از 400 چی بشه؟ کمتر بشه، که
مقدار ناخالصی از 90 از 4% کمتر بشه که اون مقدار آب خالص شده از 96% بیشتر بشه. خب پس اینجا اینو که بخوایم به دست بیاریم میگیم چی؟ توانهای مختلف ایکس رو به دست میاریم تا ببینیم کدوم یکی از 400 کمتر. مثلا 3 4 اینا رو بذارم، اینجا ایکس رو میذارم، اینجا اف ایکس که اف ایکس نه بذارم دیگه همون 7 دهم به توان ایکس، اینجا میذارم 7 دهم به توان ایکس. ایکس رو مثلا خب 1 و 2 که میدونم نیست، 3 سه هم احتمالا نیست، 4 5 بذارم مثلا اولیو، حالا یا بیشتر یا کمتر، حدس آزمایش دیگه، حدس میزنم 5 باشه. خب با ماشین حساب 7 دهم به توان 5 رو به دست میارم، میشه چقدر؟ میشه 16، بگو 17 صدم، میشه تقریبا 17 صدم. خب این که نشد، یه دو تا دیگه به توانش اضافه کنم، مثلا 7 بذارم، یعنی بذارم 7 دهم به توان 7، 7 دهم به توان 7، این x به توان y دیگه، میشه 8 صدم تقریبا، میشه 8 صدم. خب بازم جواب نداد، یکی دیگه یا دو تا دیگه بهش اضافه کنم، مثلا بذارم این رو 7 دهم به توان 10، به توان 10 بذارم میشه 28 صدم، 28 هزارم ببخشید، میشه پس اگر توان رو 10 گذاشتم، فکر کنم 10 گذاشتم، میشه 28 هزارم. حواستون باشه. خب آیا این اولین عدد بزرگتر از اولین عددیه که درصد خلوص رو میاره، درصد ناخالصی رو میاره زیر 4%؟ میام چیکار میکنم؟ میام به توان 9 هم میرسونم، 7 دهم رو به توان 9 میرسونم، میشه 400. پس ببینید اگر که به توان 9 برسونم میشه 400، یکم بیشتر، این 404 میذارم من این رو، نگاه کنید به توان 2 باشه میشه 0 404. ببینید ما قراره که از 400 کمتر داشته باشیم. خب الان 404 از 14 هم چیه؟ بیشتره. پس کدوم یکی اولین توانیه که اولین بار این از 400 هم کمتر میشه؟ 7 هم، یعنی مقدار ناخالصی از 400 هم کمتر میشه 10. پس چند تا لایه باید قرار بدیم تا میزان ناخالصی از 400 هم کمتر بشه یا بیشتر از 96% ناخالصی از بین بره؟ بیشتر 96% از بین بره، یعنی میزان باقی موندهش از 400 هم چی بشه؟ کمتر بشه. خب چند تا لایه باید بذارم؟ میگم 10 لایه. بریم سراغ تمرین بعدی. خب درس دوم از صفحه 80 شروع میشه، تمرین اون هم همونطوری که خدمتتون عرض کردم صفحه 85 است. خب رسیدیم به یکی از درس‌های مورد علاقه من، بحث لگاریتم. سوال اول میگه با استفاده از تعریف لگاریتم حاصل عبارت‌های زیر را بیابید. خب اولی لگاریتم 100 در مبنای 10 است. بچه‌ها لگاریتم 100 در مبنای 10، اگر این رو ما برابر آ قرار بدیم یعنی چی؟ یعنی 10 به توان آ باید بشه 100. خب 100 ما میدونیم که به این صورت دیگه، 100 که 100 رو هم میشه گفت 10 به توان 2، درسته؟ چون 10 ده تا میشه 100 تا، که میشه 10 به توان 100 در واقع. پس میشه چی؟ میشه گفت این هست 10 به توان منفی 2. خب 10 به توان آ باید بشه 10 به توان منفی 2، از اینجا میگیم آ مساوی منفی 2. دقت کنید راه ساده تر دارم، ولی اینجا گفته با استفاده از تعریف لگاریتم اینا رو جواب بدید، وگرنه میشد گفت همون سری گفت که آقا این هست لگاریتم 10 به توان منفی 2 در مبنای 10 که لگاریتم که میشد سری میگفتیم منفی 2. برای بعدی لگاریتم 1/6 در مبنای 6، لگاریتم 1/6 در مبنای 6، این رو مساوی مثلا بی قرار بدیم، هر چیزی دوست دارید، متغیر دست خودتونه، 6 به توان بی میشه 1/6.
خب یک شیشم هم که هست 6 به توان منفی 1، از اینجا میگیم پایه ها مساوی هستند، توان ها باید برابر بشن، پس بی میشه منفی 1. خیلی درس قشنگ و راحتی این درس. قسمت بعدی لوگاریتم رادیکال 2 در مبنای 2. اینو مثلا مساوی با چه میدونم سی قرار بدیم، پس 2 به توان سی باید بشه رادیکال 2. اما ما میدونیم که رادیکال 2 هست 2 به توان چی؟ 1 2. حالا اینا رو نگاه کنید، پایه‌اش مساوی، پس توان‌هاش هم مساوی، پس سی مساوی چقدر؟ 1 دوم. قسمت بعدی لوگاریتم فرجه سوم 7 به توان 2 در مبنای 7 هست. اگر این رو مساوی دی قرار بدیم نتیجه میگیریم که این 7 به توان دی باید بشه چی؟ فرجه سوم 7 به توان 2، که این چی میشه؟ میشه 7 به توان 2 به روی 3، 7 به توان 2 سوم. ببینید این دوتا رو نگاه کنید، پایه ها 7ن، پس توان ها هم با هم برابرن، یعنی دی با چی برابره؟ دی مساوی میشه با 2 سوم. پس این سوال نگاه کنید سریع، در عرض یکی دو دقیقه راحت همه رو به دست آوردیم. سوال دوم میگه نمودار تابع وای مساوی لگاریتم ایکس در مبنای آ را برای دو حالت آ بزرگتر از 1 و آ بزرگتر از 0 کوچکتر از 1 با هم مقایسه کنید. خب بچه ها من میام دوتا نمودار، هم نمودار لگاریتم ایکس در مبنای آ برای آ بزرگتر 1 و هم برای آ بین 0 و 1 رو با هم یه جا رسم میکنم. خب میام یک دستگاه اینجا رسم میکنم. ببینید بچه ها، برای آ بزرگتر کلن میدونیم که این چون وارون تابع نمایه، تابع نمایه از 0 و 1 رد میشد، این از 1 و از 0 رد میشه، از اینجا رد میشه. خب حالا اینجا برای لگاریتم x در مبنای آ، شما میدونید که هر چی که x ها بزرگتر بشه، این نقطه حواستون باشه این 1. خب اینجا هر چی که x ها بزرگتر بشن، وقتی که x در مبنای آ دارید که آ بزرگتر دارم، اول اینو رسم میکنم. برای این شما میدونید که مقادیر x هی زیاد میشن، اما رشدشون چیه؟ رشدشون خیلی زیاد نیست. خب بعد وقتی میایید به 0 مقادیر x رو از 1 رد میکنید، به 0 نزدیک میکنید، این میره به سمت منفی بینه، پس نمودارش به این صورت هست. پس این هست log x در مبنای a وقتی که a بزرگتر از 1، این نمودارش به این صورت. حالا برعکسش، اگر که شما داشتید log x در مبنای برای a بین 0 و a، این دقیقاً باز هم میاد از همینجا رد میشه، ولی کاملا برعکس رسم میشه. ببین اینم باز میاد از کجا رد میشه؟ اینم باز از 0 و 1 رد میشه، ولی اینجا ببینید وقتی که میایید به 0 نزدیک میشید، مقادیر لگاریتم میان میرن به سمت چی؟ به سمت مثبت بی‌نهایت میرن. به این صورت دقیقا برعکس این میشه، و وقتی که دارید میرید به سمت مثبت بی‌نهایت، اینا یواش یواش به صورت خزنده میان میرن به سمت منفی بیناد، یعنی میشه لگاریتم x در مبنای a وقتی که a چیه؟ بین 0 و 1. وقتی که x رو زیاد میکنید، مقادیر این چی میشن؟ منفی میشن، که میرن به سمت منفی بیناد، ولی خب رشدشون خیلی کم هست. خب پس حالا بخوایم مقایسه کنیم، میگیم آقا برای x های بزرگتر از 1، برای x های بزرگتر از 1 اینا مثبتن، اینا منفیان، برای x های کوچکتر از 1 دقیقاً اینا برعکس همن. پس اگر a بین 0 و 1 باشه، برای x های بین 0 و 1 مقادیر y میرن به سمت مثبتی بینهایت، و برای x بزرگتر از 1 به سمت منفی بینهایت میرن. برای x های بزرگتر از 1 نگاه کن، میره منفی. حالا اگر دقیقاً همین، اگر a چی باشه؟ بزرگتر 1 باشه، دقیقاً برعکسه. برای x های بین 0 و 1 مقادیر y میره به سمت منفی بی‌نهایت، و برای x های بزرگتر 1 به سمت چی میره؟ به سمت مثبت بی‌نهایت میره. خب از طرفی هر دو و در هر دو حالت از 0 و 1، از نقطه 1 و 0 رد میشه، و نمودار در هر حالت از 1 و 0 میگذرد. یعنی هر کاریش بکنید از این نقطه 0 و 1 و 0 رد میشه.
سوال 3 قسمت الف، خط وای مساوی 27 نمودار تابع وای مساوی 3 به توان x را در چه نقطه قطع میکنه؟ خب میگیم آقا اینجا خود 27 مگه نمیشه 3 به توان 3؟ پس میگیم 3 به توان 3 مساوی میشه با 3 به توان x مساوی با، پس ببین y مساوی 3 به توان x مساوی 27 باید بشه. در نتیجه 3 به توان x باید مساوی چند باشه؟ 3 به توان x باید مساوی 3 باشه، که با مساوی قرار دادن این دوتا نتیجه میگیریم که خود x چنده؟ خود x میشه 3. برای این یکی خط y مساوی دن نمودار تابع y مساوی x صدام به توان x را در چه نقطه قطع میکند؟ خب میگیم چی؟ میگیم آقا اینجا y مساوی یک صدم به توان x باید بشه مساوی با چند؟ 10. در نتیجه خب یک صدم میشه 10 به توان منفی 2، 10 به توان منفی 2 به توان x باید بشه 10 به توان 1، در نتیجه منفی 2x باید بشه چند؟ 1. و از اینجا میگیم چی؟ منفی 2 در x سر میشه با این توان برابر میشه، منفی 2x برابر 1، x میشه چقدر؟ منفی 1/2. پس برای قسمت اول شد 3، برای قسمت دوم شد چقدر؟ شد منفی 1/2. خب پس این هم از این. اما بریم سراغ سوال چهارم. میگه نمودار دو تابع fx مساوی x2 و gx مساوی 2 به توان x را رسم کنید و سپس آنها را با هم مقایسه کنید. خب بچه ها برای رسم نمودار x2 که میدونی از 0 رد میشه، از 1 و 1 و منفی 1 و 1 رد میشه، از 2 و 4 و منفی 2 و 4 رد میشه. این نقاط معروفشن که دیگه وقتی شما بیاید اینا رو قشنگ به هم وصل بکنید به این صورت و از این ور هم دقیقا مثل همین به این صورت میره بالا. حالا تقریبی خیلی دقیقا نکشیدم ولی خود تقریبا هم خوب کشیدم. خب این میشه x2. اما 2 به توان x میدونید کجا قطع میکنه؟ توی 1 قطع میکنه. اگر x رو بدید 1 میشه 2، اگر x رو بدید 2 میاد 4، باز اینجا با هم برخورد میکنن. اگر x رو بدید منفی 1 میشه 1/2، بدید منفی 2 میشه 1/4، و به این صورت هی مقادیرش چی میشن؟ مقادیرش عوض میشن. خب نمودارا رو اگه مقایسه کنید بچه میبینید 2 به توان x تابع نمایی از این نقطه رد میشه، ولی x2 از این نقطه رد نمیشه. ممکنه هم مثلا یه سهمی از اینجا رد بشه، ولی اینا تمام توابع به شکل a به توان x از این نقطه 1 و 0 و 0 و 1 رد میشن. و اگر که نگاه کنید اینا، اگر که حالا بیایم بیشتر رسم کنیم تا یه جایی، خب تا یه جایی اینا نزدیک، تا تقریبا فکر کنم تا 3 و تا 4، تا x 4 تا طول 4 اینا با هم میرن جلو، ولی از x 4 به بعد شما اگر رسم کنید ببینید، از x 4 به بعد ببینید 2 به توان از 5 در واقع 2 به توان 5 چقدر میشه؟ 2 به توان 5 میشه 32، ولی اینجا میشه 5 به توان 2 به جای x، این x درست، اینجا این x، اینجا این x. 5 به توان 2 میشه چند؟ 25. 3 به توان 2 نه، این میشه 32. خب دیگه از همینجا هر چی که مقادیر x زیاد میشن، مقادیر 2 به توان x هی مقادیرشون از x به توان 2 چیه؟ بیشتر هست. خب این الان تابع x2 تقارن داره ولی این یکی تقارن نداره. و خب چند تا از مواردی که به ذهنم میرسید و نوشتم. دامنه هر دو، ببینید بچه من قبل از من هیچ وقت این تمرینات رو قبلا حل نکردم، الان برای اولین باری که دارم حل میکنم. اگر میبینید بعضی وقتا، چون اینو من جایی ندیدم، به خاطر همین چیزایی که به ذهنم میرسه رو میگم. البته سعی میکنم بپرسم جایی رو که خیلی مطمئن نیستم، از دوستان میپرسم یا توی کتابا میگردم پیدا میکنم، ولی خب کلا میگم من دید قبلی نسبت به این سوالات نداشتم به خاطر همین. ولی سعی میکنم چیزایی که می نویسم ولی چیزایی باشن که با نگاه به کنکور یا با نگاه به امتحان نهایی که سال بعد دارید بهتون بگم ان شاءالله.
خب دامنی هر دو تابه اعداد حقیقی، اینو میبینید به جای ایکس هر چیزی میتونید بذارید. بردشون شامل صفر تا مثبت بی‌نهایت میشه، ولی یه فرق دارن. این سبزی یعنی x2 صفر هم میتونه بگه، ولی برد y مساوی x2 میتونه خود صفر هم شامل بشه، میتونه شامل صفر هم هست در واقع. پس در واقع تفاوت بردهاشون فقط توی صفره، ولی وای این وای مساوی x2 متقارنه، ولی 2 به توان x متقارن نیست. خب دیگه کافیه، خیلی هم نمیخوایم لیلی بلالاش بزنیم، بریم سراغ سال پنجم. سال پنجم گفته عبارات درست را با تیک و عبارات نادرست را با ضرب در علامت بزنید. اولی، لگاریتم اعداد مثبت کمتر از یک همواره عددی منفی است. این غلطه. چرا؟ نکتهش همین الان بالا گفتم. خوبیش اینه که این نکاتی که میگیم اینجا ببین به کارت میاد. اگر که آ بین 0 و 1 باشه، برای x های بین 0 و 1، یعنی اینایی که عدد مثبت کمتر از 1ن، مقادیر y به سمت مثبت بی‌نهایت میره. پس اتفاقا اگر که خود آ هم بین 0 و 1 باشه، یعنی به اصطلاح مبنا بین 0 و 1 باشه، اون وقت همواره عددی منفی نیست، اتفاقا اون موقع همواره عددی مثبت. لگاریتم اعداد منفی تعریف نمی شود. این درسته، ما برای اعداد منفی لگاریتم تعریف نمی کنیم. حاصل لگاریتم میتونه منفی باشه، ولی برای اعداد منفی لگاریتم تعریف نمی کنیم. تابع لگاریتم اصلا یکی از چیزایی که حالا خوب بود اینجا دیدم یادم اومد، برای سوال دو یک ویژگی مشترکی که اینا دارن، دامنه برد هر دوتا چیه؟ برد هر دو تابه یا آره برد هر دو تابه بگیم اعداد حقیقیه، چون ببینید هم مثبت بی‌نهایت میگیرم هم منفی بی‌نهایت، برای هر دوتا هم سبز هم صورتیه. و دامنه اونا چیه؟ دامنهشون هم میبینید اعداد حقیقی مثبته و دامنه آنها چیه؟ اعداد حقیقی مثبت که همون یا صفر تا مثبت بی‌نهایت است. این ویژگی مشترکشونه. پس تابع لگاریتم اعداد منفی تعریف نمیشه. چرا؟ ما برای اعداد فقط لگاریتم برای اعداد حقیقی مثبت تعریف میکنیم. تابع لگاریتم تابع یک به یک است. اینم درسته، وارون پذیر دیگه، وارونش هم که میشه تابع نمایی. تابع لگاریتم محور وای ها را قطع نمی کند. ببینید محور وای ها رو هیچ وقت قطع نمی کنه. نگاه کنید همین دوتایی که کشیدم این بالا، اگر این جا به جا بشه به محور وای خیلی نزدیک میشن، ولی هیچ وقت محور وای رو میبینید توی هیچ کدوم از این حالت ها محور وای رو قطع نمی کنه. پس این چیه؟ این غلطه. قسمت بعدی میگه اگر نقطه B و D روی نمودار Y مساوی آب توان X باشد، آنگاه D و B روی نمودار اینه. درسته؟ چون میدونیم که اینا چی هن؟ اینا وارون هم هستن. پس X و Y تبدیل میشه به Y و X، جای X و Y ها عوض میشه توی تابع وار. قسمت بعد، اگر A بزرگتر از B بزرگتر از صفر، آنگاه لگاریتم A در مبنای 10 کوچکتر از لگاریتم بی در مبنای ده. فقط این کاملا غلطه، کاملا غلطه، دقیقا برعکس این اتفاق رخ میده. این چیزی که اینجا گفته اگر مبنا بین 0 و 1 بود درست میشد، ولی برای مبنای 10 کاملا نادرست. سوال 6 گفته نمودار تابه های زیر را رسم کنید. بعدم میاد از این رسم نمودار، خب ولی ببرم رسمش کنم. خب قسمت الف یک به اضافه لگاریتم x در مبنای 3. ببینید برای اینا همیشه اول میام اینو رسم میکنیم، یعنی لگاریتم x در مبنای 3. خب این از اینجا رد میشه، از نقطه 1 و 0 رد میشه. اگر x رو بدید 9، این میشه چند؟ 2. خب بذار بزرگتر بکشم. اگر x رو بدم 9، این میشه 2، مقدار لگاریتم میشه 2. اگر x رو بدم 3، مقدار لگاریتم میشه چند؟ 1. لگاریتم 3 در مبنای 3 میشه 1. پس نمودار به این صورت رسم میشه، از اینجا میاد. خیلی دقیق که نمیشه رسمش کرد، به صورت تقریبی هر طور بتونم رسمش میکنم.
خب از اینجا بعدش هم که میدونید به این صورت است. حالا باید چیکار کنیم؟ حالا این به اضافه یک میشه. پس الان این چیزی که اینجا من نوشتم چیه؟ این که رسم کردم این لوگاریتم x در مبنای 3 هست، این که با رنگ سبز رسم کردم. حالا همینو میگیرم بلند میکنم یک کپی ازش بزنم اینجا. خب حالا نگاه کنید بچه ها، این کپی رو از این من زدم، یعنی همینه، نگاه کنید یکیه. خب حالا گفته اینو به اضافه یک، همینو میام یه واحد میارم به سمت بالا، یعنی تمام وای هاشو یه واحد میکشم به سمت بالا. خب طبیعتا این هم از اینجا، نه نباید این یکی بیومد، این هم از اینجا میاد خیلی به سمت پایین، قوه میاد تا پایین دیگه، از پایین ترین میاد. پس الان این قوه چی هست؟ قوه هست وای مساوی یک به علاوه لگاریتم ایکس در مبنای 3. خب این از این، پس اول لگاریتم ایکس در مبنای 3 رو رسم میکنید، بعد یه واحد میبرید بالا به خاطر این یک. بعدی ببینید، اول باید وای مساوی 3 به توان ایکس رو رسم کنید، بعد حالا میگیم چیکار میکنید. خب رسم y مساوی 3 به توان x رو که بلدیم، ببین تمام توابع نمایی از اینجا رد میشن، از نقطه ای به طول 0 و عرض 1، در واقع محور y ها رو توی 1 قطع میکنن، تمام لگاریتم ها محور x ها رو توی 1 قطع میکنن. خب بعد حالا اگر که x رو بدید 1، y میشه چند؟ 3. اگر x رو بدید منفی 1 میشه منفی 1/3. حالا دیگه واضحه این، بذار رسم کنم. خب پس این الان وای مساوی 3 به توان ایکس هست. گفتم اینا رو که به هم وصل کنیم و از دو طرف ادامه بدیم به این صورت میشه. حالا ببینیم کار با منفی 2 هنوز نداریم، این منفیه رو باید درش از سر بدیم. این منفیه میاد تمام وای ها رو قرینه میکنه، یعنی این وای ها مثبت هن دیگه، بالا محور ایکس هن، همه رو قرینه میکنه میاره زیر محور ایکس، یعنی دقیقا نسبت به محور ایکس این برعکس میشه. پس نگاه کنید، الان اینجا این نقطه، این نقطه میاد اینجا، این نقطه از اینجا قرینه میشه میاد اینجا، این نقطه از اینجا قرینه میشه میاد اینجا. پس همین رو باید به این صورت به هم وصل کنم تقریبا، مثلا چون سخت میشه وصلش کرد، حالا درست وصلش میکنم. پس من اینا رو به هم وصل کردم، الان چی به دست اومده؟ وای مساوی منفی 3 به توان ایکس. حالا این منهای 2 همینو چیکار میکنی؟ همینو میگیری دو واحد میاریش پایین. من اینو بگیرم. خب ببینید بچه ها، این الان همینه، میبینید باید چی کارش کنم؟ باید منهای دو، این منهای دو یعنی دو واحد بیار به سمت پایین. خب یه واحد از اینجا میاد اینجا، یه واحد دیگه هم میاد میرسه اینجا. پس نمودارش الان این چیزی که اینجا به دست اومد، یکم کوچیکترش هم کنم، این بنفشه الان چیه؟ نمودار منفی 3x منهای 2. صفر و یک، بله از اینجا رد میشه. خب و مثل قبلی ها باز همونطوری که گفتم برعکس این رسم میشه وقتی که یک سومه، مثل همینه ولی دقیقا برعکس نسبت به محور وای برعکس. ببین اگر ایکس رو بدید صفری میشه یک، خب ایکس رو بدید یک میشه یک سوم، ببین میاد اینجا. پس این است. حالا ایکس رو بدید منفی یک میشه یک سوم با توان منفی یک میشه معکوس یک سوم دیگه، میشه این میشه سه. پس من اینا رو میام
x رو بدید، حالا منفی 2 میشه 9، 3 3 3 میشه 9. حالا یکی نیست بگه چه خبر الان میبینید چرا اینقدر بزرگ رست کردم. اینا رو من به هم وصل کردم، الان چیه؟ این هست y مساوی 1/3 به توان x، 1/3 به توان x. خب حالا 4 برابر، این وقتی میگه 4 برابر یعنی تمام وایاش رو 4 برابر کن، پس این که اینجا 1 میشه چند؟ میشه 4. آها ببین، این که اینجا 3 میشه 12، 3 3 3 یه ستا دیگه میاد اینجا میشه 12، این 1/3 4 برابر میشه، میشه 4/3 میاد اینجا. پس اینا رو من باید به هم وصل کنم. پس الان وای این صورتی هست، چی؟ وای مساوی 4 تا 1/3 به توان x. اول 1/3 به توان x رو رست کردم، بعد تمام وایاش 4 برابر شدن، چون این 4 در 1/3 x در میشه، پس یعنی در وای ها در میشه. خب فکر کنم این تمرین تموم شد. آره خدا رو شکر این تمرین تموم شد. بریم سراغ تمرین قشنگ بعدی. خب درس سوم از صفحه 86 شروع میشه و تمرینش صفحه 90 هست. خب این سوالات خیلی قشنگن بچه ها، خوب دقت کنید. ببینید سوال اول میگه معادلات لگاریتمی زیر را حل کنید. اولی لگاریتم m2 در مبنای 4 منهای لگاریتم m در مبنای 4 منهای 3 مساوی با 0. بچه ها من میتونم 3 را هم در مبنای 4 بنویسم. ببین الان اگر من این دوتا رو بخوام با هم جمع کنم این میشه، این هم بیایید در مبنای 4 بنویسیم میشه چی؟ خب یا نه میتونم از همین استفاده کنم. خب این میشه لگاریتم منها مگه نیست، لگاریتم m2 به روی چی میشه؟ به روی m میشه، درسته؟ منفی 3 رو هم میبرم اونور میشه مثبت 3 مساوی با 3. این در مبنای چندن؟ در مبنای 4 هستن. خب شما اینو میدونید که لگاریتم a منهای لگاریتم b، لگاریتم a در مبنای c منهای لگاریتم b در مبنای c، خب چون مبنای یکسانن یکی از مبنا رو می‌نویسیم، این میشه چون منها بینشونه میشه a به روی b. پس لگاریتم a در مبنای c منهای لگاریتم b در مبنای c میشه لگاریتم a بیوم در مبنای c. خب حالا با توجه به این موضوع، دقیقا من با توجه به همین نکته اومدم اینجا نوشتم، ببین منهای مبناهاشون هم یکسان، یکی از مبناها رو می‌نویسم میشه m2 به روی m در مبنای 4 مساوی 3. خب حالا طبق تعریف من میدونم که چی؟ میدونم m2 به روی m مساوی با چی میشه؟ 4 به توان 3 طبق تعریف لگاریتم. خب 4 به توان 3 که میشه 64، نتیجه میگیرم که m به توان 2 این در این ضرب میشه دیگه، میشه 64 m. یه مخرج یک میدم طرفین وسط این 4 به توان 3 هم که میشه 64، 64 ضرب در m میشه m2، میارمش اینور میشه m2 منهای 64 m مساوی 0. خب از یه m فاکتور میگیرم، m ضرب در یه m اینجا میمونه، منهایش m هم که بره 64 میمونه مساوی با 0. دو حالت داریم، یا m مساوی 0 یا m منهای 64 0 که منفی 64 برونور میشه مثبت 64. خب این جواب قسمت تعلیف. البته ببینید راه های مختلفی برای جواب دادن به اینا وجود دارن، حالا من یه راهش رو گفتم، اما بعدی رو نگاه کنید عزیزان. ببینید تو این یکی الان مبناها دوتا دو هن، چه نتیجه میگیریم؟ نتیجه میگیریم، حالا من اینجا مینویسم بعد پاک نویسش رو میبرم بالا مینویسم ایشان. ببینید میشه لگاریتم 12 بی منهای 21 بروی، چون منها بینشون، درسته؟ دقیقا مثل قبلیه، گفتیم وقتی منها بینشون اینا رو برام چیکار میکنید؟ تقسیم میکنید. 12 بی منهای 21 بروی چی؟ بروی بی 2 منهای 3 در مبنای چند؟ در مبنای 2 هست. این مساوی با چیه؟ مساوی با 2 شده. خب این 2 رو به توان 2 میرسونیم، پس این میشه چی؟ طبق تعریف 12 بی منهای 21 بروی بی 2
منهای 3 مساوی میشه با 2 به توان 2 که میشه چند؟ 4. خب حالا اینو که به دست آوردیم بچه ها، 2 به توان 2 که میشه 4، حالا میایم یه طرفین وسطین میزنیم برای این دیگه، یه مخرج یک بیم میدیم طرفین وسطین، این یک در این ضرب میشه، 4 هم در این ضرب میشه، چه نتیجه میگیریم؟ 4 در بی 2 میشه 4 بی 2، 4 در منفی 3 میشه منفی 12، 1 در 12 بی میشه 12 بی، 1 ضرب در منفی 21 هم میشه منفی 21. خب همه رو جمع میکنیم سمت چپ، نتیجه میگیریم که میشه 4 بی 2، 12 بی بیاد این بر میشه منفی 12 بی، و منفی 21 میاد میشه مثبت 21، 21 منهای 12 میشه چی؟ میشه مثبت 9. این خیلی آشناه، انگار اتحاد مربع مساوی صفر. ببین 4 بی به توان دو، اولی به توان دو، اگر اولی 2 بی باشه دومی 3 باشه چی میشه؟ 2 برابر 2 بی میشه 4 بی ضرب در 3 میشه 12 بی، درست اتحاد مربع. پس طبق اتحاد مربع میتونیم بیایم این رو تجزیه کنیم، این میشه چی؟ این میشه 2 بی، علامت اینجا منها، پس علامت بینم منها میشه 2 بی منهای 3 به توان 2 مساوی 0. از اینجا نتیجه میگیریم ریشه مضاعف هست، 2 بی منهای 3 میشه 0، یعنی خود بی میشه چقدر؟ منفی 3 بر اونور میشه مثبت 3 تقسیم بر ضریب بی که چنده؟ 2 هست. خب بچه این هم از این. اما بچه یه چیزی رو دقت کنید، من تو سوال قبلی حالا دقت نکردم، ببینید اینجا برای این ام مساوی 0 غیر قابل قبوله. چرا غیر قابل قبوله؟ به این دلیل که شما اینجا اگر ام رو بذارید 0، این میشه لگاریتم 0 در مبنای 4 که تعریف نشده است، ولی 64 مشکلی نداره، برای هر کدوم بذارید قابل قبول هست. یه راه دیگه اش هم من نگاه کردم، الان میشه این 2 رو میدونید، توان 2 رو میتونید از اینجا بیارید اینجا، میشه 2 تا لوگ ام در مبنای 4 منهای لوگ ام در مبنای 4 منفی 3 میره اونور میشه مثبت 3. خب این 2 تا لوگ منهای یه دونه لوگ میشه لوگ ام در مبنای 4 که شده 3. پس طبق تعریف ام میشه 4 به توان 3 که میشه 64. اینم یه روش، این خیلی ساده تر بود از چیزی که من گفتم، حالا نگاه کردم به این روش هم حل شد. خب من روش های مختلف رو معمولا در طی حل سوال میگم، این یکی، ولی دیگه روشش بهترین رایی که میشه انجام داد براش همینه. اما آیا سه دوم برای این قابل قبول؟ بیایید سه دوم یعنی یک و نیم بذارید، 12 تا یک و نیم میشه 19، میشه 18، 18 منهای 21 میشه منفی 3. خب ما میدونیم برای اعداد منفی لگاریتم وجود نداره، پس این سه دومی که به دست آوردیم چیه؟ غیر قابل قبول هست. پس حواستون باشه عددی که به دست میارید برای جواب رو باید حتما توی معادله بذارید که بررسیش کنید. قسمت ج، لگاریتم x2 منهای 1 در مبنای 1 دهم شده منفی 1. من همینجا بنویسم قسمت پ رو. ببین پس طبق تعریف x2 منهای 1 مساوی میشه با یک دهم به توان این، میشه یک دهم به توان منفی 1. خب ما میدونیم هر عدد به توان منفی برسه معکوس میشه، پس این میشه x2 منهای 1 مساوی با معکوس 1 دهم میشه 10 به توان 1 که توان 1 کش هم نمی نویسیم. در رو میاریم اینور، منفی 1 رو بذار بیاریم اینور، مثبت میشه، پس x2 میشه منفی 1 بیاد اینور میشه مثبت 1 با 10 میشه 11. پس خود x میشه چی؟ مثبت x مساوی میشه با مثبت منفی رادیکال 11. در ریشه دوم بگیریم این میشه قدر مطلق x مساوی رادیکال 11. خب x میشه مثبت منفی رادیکال 11. خب حالا بیایید بذاریم داخل رابطه، اگر داخل رابطه بذاریم این میشه رادیکال 11 به توان 2 که میشه خود 11 منه 1 میشه 10، ده در مبنای یک دهم میشه منفی 1، این درسته، منفی 11 هم بذاریم درسته، دوتاشون چی هن؟ قابل قبول هستن. خب سوال دوم قسمت الف میگه در فعالیت یکی از درس اول این فصل دیدیم که جرم باکتریا در زمان تی از فرمول
امتی مساوی 2/3 به دست می آید. معکوس این تابع را بنویسید و آن را تفسیر کنید. خب معکوسش میشه چی؟ میشه ام منفی 1 تی میشه لوگاریتم x در مبنای لوگاریتم حالا تی در مبنای 2. خب بچه من نویه به دست آوردنش رو توضیح ندادم، ولی خواهی میخوایدم بنویسمش چون ممکنه بعضی هم ندادم. خب ما میدونیم که تابع نمایی وارونش میشه لوگاریتم، پس سری میتونیم همینو بگیم. حالا اگر فرض کنیم نمیدونیم این رو، خب میگیم این آقا MT مساوی شده با 2/3. خب طبق تعریف لوگاریتم الان میدونیم لوگاریتم M در مبنای 2 میشه T، درسته؟ میگیم آقا مگه MT نشده 2/3 T؟ از اینجا طبق تعریف لوگاریتم میگیم آقا لوگاریتم MT در مبنای 2 مساوی با چیه؟ تیه. حالا تی هست چی؟ تی هست امن های یک تی. این ام تی رو بذاریم وای. خب همون کاری که همیشه انجام میدادیم، ام تی رو بذاریم وای، پس این میشه لوگاریتم وای در مبنای 2. الان این میشه چی؟ این مساوی با تیه، درسته؟ که ما میدونیم خود تی هست چی؟ هست ام من های، چون این وای همون ام بود دیگه، درسته؟ این هست ام من های یک وای. خب حالا به متغیر رو به جای تی بذارید وای، اینجا ام من های یک وای شده لوگ وای در مبنای 2، پس نتیجه میگیرم که ام من های یک تی هم میشه لوگ تی در مبنای 2. حالا چه معنایی میده این؟ یعنی حالا گفته تفسیر کنید یعنی چی ام من های تی مساوی لوگ تی در مبنای 2. ببینید جای اینجا حواستون باشه، تی زمان ام جرمه، اینجا جا به جا شدن، پس الان ام من های یک تی زمان این تی جرمه، یعنی داره زمانی رو نشون میده اون که در واقع اگر جرم رو ما اینجا بدیم زمانی که به اون جرم میرسه رو به ما میده. پس اینجا توضیح دادم تابع وارون زمانی که باکتری به جرم تی برسد را به ما میدهد. حالا قسمت B میگه با استفاده از وارون تابع برآورد کنید که در چه زمانی جرم باکتریا حدود 5000 گرم میشود. خب ببینید ما باید چی رو به دست بیاریم؟ میگیم آقا ام من های یک تی، ام من های یک تی، تی چی؟ الان گفتیم تی بر حسب گرم دیگه اینجا، درسته؟ چون جای جرم و زمان رو عوض کردیم، پس ام من های یک 5000 میشه چی؟ میشه لوگاریتم 5000 در مبنای چی؟ در مبنای 2. خب برای به دست آوردن این، بچه چند تا راه هست، من یکی از این راهی که به ذهنم میرسه رو بهتون پیشنهاد میدم، راه راحتتر هم بود. خب حالا دیگه ولی بریم با این بریم. این میشه چی؟ اینو میشه گفت لوگاریتم 5000 رو میشه گفت 10000 به روی 2 در مبنای 2. خب چی میشه؟ میشه لوگاریتم 10000، 10000 هم میشه 10^4، لوگاریتم 10^4 در مبنای 2 منهای لوگاریتم 2 در مبنای 2. خب لوگاریتم هر عدد در مبنای خودش که میشه 1، پس این میشه چی؟ بعد لوگاریتم عدد توان دار، توان میاد پشت این میشه 4 تا لوگاریتم 10 در مبنای 2. بچه ها برای به دست آوردن، خب من هر چی فکر میکنم راه دیگه به جز یه روشی هست، حالا بهتون میگم، به غیر اون راه دیگه به ذهنم نمیرسه. بچه ها لوگ 2 در مبنای 2 که گفتم میشه، ببخشید، 1. هر حالا برای اینکه این رو به دست بیارید، خب چون اینجا لوگ 2 رو به ما داده، خب یعنی باید شما بیاید اینا رو جدا جدا بنویسید که یه طوری لوگ 2 به دست بیاد. خب این چی میشه؟ این میشه 4 تا لوگ، ببینید کلا این نکته رو براتون بنویسم، اینجا نکته لوگ آ در مبنای بی با لوگاریتم آ در مبنای بروی لوگاریتم بی برابر، یعنی میتونید این رو
توی صورت جدا لگاریتم بگیرید، توی مخرج هم جدا. خب با توجه به چیزی که خود سوال هم داده، همینا از ما میخواد، بعد همین کار رو انجام میدم. پس میشه 4 تا لگاریتم 10 به روی لگاریتم 2 منهای 1. خب بچه ها، ما میدونیم لگ 10 در مبنای خود 10 میشه چند؟ 1. و لگ 2 رو هم که به ما داده 301,000، پس میشه 4 تا لوگ 10 که میشه 1 به روی اینم لوگ 2 که میشه 301,000. من تلاش میکردم که از این رابطه استفاده نکنم، خواستم با رابطه های کتاب برم، دیدم نمیشه واقعا. حالا یا شاید من بلد نیستم با روش غیر از این حل کنم، چون با هر طوری فکر میکنم با رابطه هایی که توی کتاب گفتی اینو واقعا نمیشه تبدیل کرد، یه طوری از لوگ 2 استفاده کرد. خب حالا پس اینو به این صورت حاصل این رو به دست میاریم، توی ماشین حساب میزنیم 4 ضرب در. اول قبلش این 1 رو تقسیم بر این کنم، 1 تقسیم بر 301,000، جوابش رو ضرب در 4 میکنم، میشه اینقدر، درسته؟ این رو منهای 1 میکنم، منهای 1 میشه چی؟ 12 و 28. بگو 12 و 29. پس حالا بگم تقریبا میشه چقدر؟ 12 ممیز 29 صدم. پس در 12 ممیز 22 29 صدم بعد یه زمان جرمش حدود 5000 گرم، جرم باکتریا حدود 5000 گرم میشه. خب سوال 3 گفته درستی یا نادرستی عبارت های زیر را بررسی کنید. الف لوگ آ به توان لوگ آ در مبنای بی مساوی ها. ببینید الان این که توان نداره، توانش یکه، پایه ها که مساوی هم، پس توان ها هم مساوی، یعنی لوگ آ در مبنای بی باید بشه 1. پس لوگ آ در مبنای بی باید بشه 1. آیا همیشه لوگ آ در مبنای بی وقتی که آ و بی مساوی نیستند؟ ما میدونیم لوگ آ در مبنای آ باید این در این حالت، یعنی باید آ برابر باشه با بی به توان 1، یعنی آ برابر با بی. آیا همیشه آ برابر بیه؟ نه. پس این چیه؟ این نادرسته. بنویسم نادرست. همیشه درست نیست. شرط درست بودنش اینه که آ و بی با هم برابر باشن. پس این چیه؟ این نادرست. قسمت ب. لگاریتم آ بی سی در مبنای بی میشه لگاریتم آ در مبنای دی، بی در مبنای دی و سی در مبنای دی. شرط هم داده که دی 1 نباشه. آ بی و سی و دی هم بزرگتر از 0 باشه. این درسته. چرا؟ این چطوری ثابت میشه بچه ها؟ اینو شما بیایید آبی رو بگیرید یه دونه جدا برا خودش، میشه چی؟ میشه لوگ آبی در مبنای دی به اضافه لوگ سی در مبنای دی. یعنی آبی رو جدا میگیرید، سی رو هم جدا میگیرید، جدا جدا، مثل همون لگاریتم آ در مبنای بی بود که میگفتیم میشه لوگ آب به علاوه لوگ بی. حالا اینجا میشه لوگ آبی در مبنای آ به علاوه لوگ سی در لوگ آبی در مبنای دی به علاوه لوگ سی در مبنای دی. خب در این حالت حالا شما دوباره میایید لوگ آبی رو در مبنای دی به دست میارید که میشه لوگ آ به علاوه لوگ بی، این لوگ سی هم که جدا. پس دقیقا این درسته. این در واقع یه تعمیمی از همون لگاریتم آ در مبنای بی مساوی لگاریتم آبی در مبنای سی میشه لوگ آ به علاوه لوگ بی، دوتا در مبنای. پس این درسته، دوتاشون در مبنای سی بودن اونجا توی همون چیزی که توی کتاب گفته. قسمت پ. لوگ ایکس در لوگ وای میشه لوگ ایکس به علاوه لوگ وای. این نادرست. مثال زیادی هم میشه براش زد، مثلا لگاریتم 10 در لگاریتم 10 اگر ایکس و وای دوتا 10 باشن مساوی لگاریتم 10 به اضافه لگاریتم 10. آیا این درسته؟ نه. این یکه، این یکه، این یکه، اینم یک. یه یکی اینجا میشه یک، اینجا یک به اضافه یک میشه چند؟ 2. پس این چی؟ این درست نیست. پس این رو به عنوان مثال نقضش نوشتم. لگاریتم 10 در لوگ 10 خوبی میشه چی؟ میشه 1 در 1 میشه 1. این بر لگاریتم 10 به اضافه لگاریتم 10 میشه 1 به اضافه 1 میشه 2. من عددهایی نوشتم که راحت بلدم و ازشون لگاریتم بگیرم و طبق اینا میبینم که این نادرست. قسمت تی. لگاریتم هر عدد مثبت همواره عددی مثبت است. اینم نادرست. چرا؟ شما مثلا
لوگاریتم یک دوم در مبنای دو میشه منفی یک. چرا؟ چون دو به توان منفی یک میشه یک دوم. پس درستی یک دوم عدد مثبتیه، ولی لوگاریتمش لزوما مثبت نیست. پس اینم نادرست. فقط یه دونشون درست بود. سوال چهارم میگه نیمه عمر عنصری 4 روز و جرم اولیه یک نمونه از آن 1 گرم است. الف جرم امتی را که پس از تی روز باقی میماند بیابید. خب برای حل سوال چهارم دقت کنید که گفته نیمه عمر 4 روزه و جرم اولیش 1 گرمه. خب گفته جرم امتی رو که پس از تی روز باقی مونه بنویسید. ببینید امتی اون جرمیه که پس از تی روز باقی مونه. خب ببینید ما میدونیم جرم اولیش 1 گرمه. بعد هی چی میشه این؟ این بعد از هر 4 روز نصف میشه، یعنی میشه 1/2. پس بعد از 4 روز میشه 1/2. حالا تی روزه، پس ما بعد از تی چهارم ما اگر بخوایم ببینیم یه روز چقدر میشه، باید این 1 رو بر 4 تقسیم کنیم و 1/2 به توان 1/4 برسونیم. پس فرمولش به این صورت میشه MT یعنی مقدار جرمی که پس از تی روز، خب روز اول 1 گرمه درسته، بعد 4 روز این نصف میشه، میشه 1 ضرب در 1/2. حالا پس بعد یه روز میشه 1/2 به توان 1/4، 2 روز به توان 2/4. بعد از 8 روز چند نیمه عمر رو طی میکنه؟ 2 تا، درسته؟ پس میشه 8/4 که میشه 1/2 به توان 2. پس به این صورت باید باهاش برخورد کرد. پس میشه 1/2 به توان تی 4 که حالا 1 به توان تی 4 میشه 1، میشه 1 به روی 2 به توان تی 4. خب حالا بچه ها، حالا قسمت B میگه طی چند روز این جرم به 1/100 گرم کاهش می‌یابد، یعنی این باید بشه چقدر؟ 1/100. پس 1/2 به توان تی 4 گفته بعد چند روز میشه 1/100. خب ببینید بچه ها، برای به دست آوردن این میایم میگیم چی؟ میگیم آقا 1/100 رو اول ببینیم چی میشه، خود 1/100 رو بیایم درست بنویسیم، به صورت تواندار بنویسیم که بشه با این مقایسهش کرد. 1/100 رو میگیم هست 1/100. خب حالا بچه ها میتونم این رو معکوس کنم، این رو هم معکوس کنم، درسته؟ یعنی میشه 2 به توان تی 4 مساوی با چند؟ مساوی با 100. خب برای به دست آوردن این دیگه بچه ها ما باید چیکار کنیم؟ باید از لوگاریتم استفاده کنیم. برای به دست آوردن چطوری از لوگاریتم استفاده کنیم؟ میگیم آقا از دو طرف که لوگ بگیریم این میشه لوگاریتم 2 به توان تی 4 مساوی با این هم میشه لوگاریتم 100 که میشه 10 به توان 2. خب حالا دیگه حل کردن این کار خیلی سختی نیست، میگیم نتیجه میگیریم، این میشه تی 4، تی 4 میاد پشت لوگاریتم، تی 4 لوگاریتم 2 مساوی میشه اینم که میشه 2 تا لوگاریتم 10 که لوگاریتم 10 مساوی 1، 2 1 میشه 2 تا. از اینجا نتیجه میگیرم که تی رو بخوام به دست بیارم، تی 4، ببین تی 4 میشه چی؟ میشه لوگاریتم، میشه 2 به روی لوگاریتم 2، درسته؟ میشه 2 به روی لوگاریتم 2. حالا کافیه چیکار کنم؟ دو طرف رو در 1/4 ضرب کنم. اگر در 1/4 ضرب کنم این که از بین میره، این میشه چی؟ این میشه 8. پس تی میشه 8 به روی لوگاریتم 2. خب حالا اگر که دیگه بخوایم لوگ 2 رو هم مثل بالا که گفته بود، یه جا گفته بود لوگ 2 رو بگیرید، فکر کنم 301 بود، اینجا بود، آره 301000 ببخشید، 301000. اگه بخوایم اینطوری بگیریم میتونیم به دست بیاریم، میتونیم همینطور میگیم 8 به روی لوگ 2. حالا اگر که بیایم 301000 رو بذاریم، این میشه 8 به روی 301000. میریم سراغ ماشین حساب. خب توی ماشین حساب میزنیم 8 تقسیم بر 301000 که میشه چقدر؟ میشه 26 و 57. میشه 26 و 57، بگو 27، اینطوری بنویسم 26 ممیز
26 ممیز 50 و اونم گرد کنم. ببین 57 بعدش 8، بگو 58 گردش کنم. حالا چند روز که گفته، اگه بخوایم روز بگیم میگیم اینا باید گرد کنیم رو به سمت بالا، میشه تقریبا چقدر؟ 27 روز اگر بخوایم بر حسب روز بنویسیم. سوال پنجم گفته عبارات زیر را ساده کنید. خیلی قشنگن این سوالات. قسمت الف لوگاریتم 18 در 375. دقت کن همش رو باید به شکل لوگ 2 و لوگ 3 در بیاریم که بتونیم جواب بدیم. خب برای حل قسمت الف، بچه ببینید یه چیزی بهتون بگم، برای حل این سوالات معمولا یه ذره خلاقیت هم نیاز هست، یعنی این نیست که مثلا همیشه یه طور حل بشن. بعضی وقتا میشه با یه خلاقیت یکم سوال رو راحت تر کرد، بعضی وقتا میشه نه، فقط روش روتین که معلوم. مثلا شما الان اینو بخواید به دست بیارید، خب 18 به هیچ صراطی مستقیم نیست، ولی میدونی میشه 2 9 تا 9 هم که میشه 3 به توان 2. 375 هم میشه 15 تا 25 تا. خب اونا رو تجزیه کنید، میتونید تجزیه کنید، میتونم بیاد اینطوری بگید، بگید برای قسمت الف من اینطوری حل میکنم، میگم آقا لوگاریتم به جای 18 می نویسم 9 تا 2 تا ضرب در 375. خب پس میشه گفت که هست لوگاریتم 9، 9 رو جدا میکنم به اضافه لوگاریتم چی؟ لوگاریتم 375، یا فعلا جداش نکنم 9 رو، حالا به دردمون میخوره. لوگاریتم 9 ضرب در 2 تا 375 تا هم که میشه 750 تا. خب 750 رو میشه گفت 75 تا 10 تا، پس این میشه لوگاریتم 9 ضرب در 75 هم میشه 3 تا 25 تا. لوگاریتم 9 ضرب در 3 ضرب در 25، پس به جای 75 میگیم 3 تا 25 تا، 750 هم که میشه 75 ضرب در 10 ضرب در 10. خب خوبیش شین الان ببینید 9 3 تا، این در واقع هست 3 به توان 3، درسته؟ 25 هست 5 به توان 2 و این 10 هم که لوگاریتمش میشه 1، پس این میشه لوگاریتم 3 به توان 3 به اضافه لوگاریتم 5 به توان 2 به اضافه لوگاریتم 10. من این کارو کردم که این لوگ 10 رو بیارم بیرون که یکم محاسباتم رو راحت تر کنم، چون الان اینو میتونم راحت حساب کنم، میشه 3 تا لوگ 3، 2 میاد پشت این میشه 2 تا لوگ 5 و اینم که 1 هست. اما برای لوگ 5، 5 میدونیم هست 10 تقسیم بر 2، درسته؟ پس من میام میگم چی؟ میگم آقا این که 3 تا لوگ 3 رو حالا فعلا بنویسم، آخر سر همه رو با هم حساب میکنم، 3 تا لوگ 3 به اضافه، خب 5 رو من میتونم بگم هست 10 دوم، پس میشه 2 تا لوگ 2 تا، این 2 رو میذارم لوگ چی؟ 2 تا لوگ 10 منهای 2 تا لوگ 2، این دو پشت اینه دیگه، میشه لوگ 10 منهای لوگ 2، میتونم اینطوری بنویسم مثلا 2 تا لوگ 10 منهای لوگ 2، 2 تا لوگ 10 منهای لوگ 2 به اضافه چی؟ 1. حالا دیگه میتونم محاسباتم رو انجام بدم. خب میشه 3 تا لوگ 3 چنده؟ 47.71 به اضافه 2 تا لوگ 10 که میشه 1 منهای لوگ 2 هم که میشه 301000 به اضافه چی؟ به اضافه 1. خب بخوام حساب کتاب کنم، این که همینطور ذهنی هم میدونم هست 699000. حالا میام با ماشین حساب دیگه حوصله ندارم دونه دونه. خب اول میام میگم آقا 3 تا 47.71 این رو حساب میکنم به اضافه، اینم 2 تا 699000 به اضافه 1،
مساوی با چند میشه؟ 3 ممیز 82 93. 3 ممیز 82 93. اما قسمت B، ببینید برای قسمت B بچه ها گفته چی رو به دست بیار؟ گفته لوگ رادیکال 75 صدم. دونه دونه اینا رو باید بیاری حساب کنی. ببین لوگاریتم، اولا رادیکال رو میزنی به توان 1/2 به جا رادیکال. خب یعنی الان توانش 1، فرجش 2، میشه به توان 1/2. 75 صدم رو به این صورت می نویسی. خب پس این چی میشه؟ 1/2 میره پشت، میشه 1/2 لوگاریتم چی؟ 75 صدم. از طرفی لوگاریتم کسری میشه لوگاریتم صورت منهای لوگاریتم مخرج، پس میشه 1/2 لوگاریتم 75 منهای لوگاریتم 100. حواستون باشه 1/2 در کل این ضرب میشه، پس اینو توی پرانتز میذارید. خب لوگاریتم 75 میشه چی؟ لوگاریتم 75 میشه 3 تا 25 تا دیگه، پس میشه 1/2 ضرب در لوگاریتم 3 به اضافه لوگاریتم 25، چون 75 میشه چی؟ میشه 3 تا 25 تا، درسته؟ اگه خطش بزنم این 3 تا 25، حالا خط نمیزنم دیگه، خودتون میدونید من اینو نوشتم، توضیح خود دارم میدم بهتون. پس این شد 3 لوگاریتم 3 به اضافه لوگاریتم 25 منهای، این هم که هست لوگاریتم چی؟ 10 به توان 2. خب حالا چی میشه این مساوی با؟ میشه 1/2 لوگاریتم 3 که خودش به اضافه 25 هست، 5 به توان 2، 2 میاد پشت، میشه به اضافه 2 تا لوگاریتم به جا لوگاریتم 5. خب منهای اینم که میشه 2 تا لوگاریتم 10 مساوی با لوگاریتم 5 چی میشه؟ خب 5 هم هست چی؟ به جا 5 من میتونم بنویسم 10/2 دیگه، پس این میشه 1/2. چقدر طولانیه لوگاریتم 3، ولی خوبه اینا بالا، به اضافه 2 تا لوگاریتم 10 منهای لوگاریتم 2. حواستون باشه این 2 رو پشت باید بذارید پشت یه پرانتزی که هم لوگ 10 توشه هم لوگ 2 منهای 2. دو تا لوگ 10 هم که میشه 2، درسته؟ خب حالا اینم لوگ 10 اینجا میشه 1، لوگ 3 بذار خط نزنم علیکی همه رو، مساوی میذارم جلوش، مساوی با این دو هم تو پرانتزه، مساوی میشه با 1/2 ضرب در لوگ 3 که هست ممیز 47/71 به اضافه 2 تا لوگ 10 که هست 1، الکی دیگه لوگ ننویسم، 1 منهای لوگ 2 هم هست 301000 منهای 2. خب محاسبات اینا، این که میشه 699000. اینا رو دیگه فقط کافیه با هم با کمک ماشین حساب جمع و تفریق کنیم، میشه 1/2 یا نیم، بذارید همون یه نیم بذارم اول، 1/2 همون نیمه که پشت پرانتزه، در بذارید نیم ضرب داره پرانتز باز میکنم، اینا رو تو پرانتز مینویسم، ممیز 47/71 به اضافه 2 تا 699000 منهای 2 پرانتز بسته، حاصلش میشه چقدر؟ میشه منفی 0.6245. پس میشه منفی ممیز 0.6245، منفی 0.6245. اما قسمت P، رادیکال 8 به روی فرجی 4/2 در مبنای 2. خب برای به دست آوردن این لوگ اول می نویسیمش، لوگ رادیکال 8 لوگاریتم در مبنای 2 رادیکال 8 به روی
فرجه چهارم دو. خب میگیم میشه چی؟ میشه لوگ 8 که میشه 2 به توان 3، این فرجش هم که 2 میشه لوگ 2 به توان 3 دوم. دقت کنید 8 میشه چی؟ 2 به توان 3. فرجه هم 2 میشه 2 به توان 2 سوم به روی چی؟ اینم توانش 1 فرجش 4 میشه 2 به توان 1 چهارم. همش در مبنای چنده؟ در مبنای 2. خب این چی میشه؟ این میشه لوگاریتم در مبنای 2. نگاه کن پایه ها مساوی، یکی از پایه ها رو می‌نویسیم، توان ها رو از هم کم میکنیم، 3 دوم منهای 1 چهارم میکنیم که میشه لوگاریتم در مبنای 2. خب این 2 به توان، برای توان ها مخرج مشترک بین 2 و 4 میگیرید، 4 2 2 برابر میشه 3، 4 تا 12 ببخشید 3 2 تا 6 منهای 1 میشه 5. سه دوم رو منهای یک چهارم میکنید دیگه، حالا من نگم، فقط این در دو ضرب میشینم، در دو میشه 6، منهای 1 میشه چند؟ میشه 5 چهارم. پس سه دوم رو منهای یک چهارم میکنید که میشه 5 چهارم. خب بعدی 5 چهارم رو میارید پشت لگاریتم میذاری، میشه 5 چهارم لگاریتم 2 در مبنای 2 که میشه 1، این میشه 1، 5 چهارم ضرب در 1 هم میشه چی؟ 5 چهارم. پس این هم جواب مثال. این سوالات سوالات قشنگی هست، سوالی مثل سوال 5. بریم سراغ سوال ششم. سوال ششم میگه اگر نمودار تابع با ضابطه fx مساوی لوگ x در مبنای a از 1 دوم و منفی 4 عبور کند، از این نقطه عبور کند، مقدار a چند است؟ خب ببینید به جای fx باید بذارید منفی 4، به جای x میذارید 1 دوم، تابلو دیگه. پس لوگاریتم x چنده؟ 1 دوم در مبنای آ شده چقدر؟ شده منفی 4. و غیر این وای دیگه، اف ایکس همون وایه، یعنی منفی 4 رو میذاری جای این، به جای ایکس هم میذاری چی؟ 1 دوم. خب بر این اساس الان میایید چیکار میکنید بچه ها؟ میایید آ رو به توان منفی 4 میرسونید، مساوی با چی میشه؟ 1 دوم. پس آ به توان منفی 4 مساوی با چی میشه؟ 1 دوم. خب برای حل این چی کار میکنید؟ اینو معکوس میکنید، میشه 1 به روی آ به توان 4، میاد مخرج، توانش مثبت میشه، مساوی با 1 دوم. پس نتیجه میگیرید، معکوسش کنید دوباره، آ به توان 4 دوتا رو دوتر، ببین آ به توان منفی 4 میشه 1 به روی آ به توان 4، درسته؟ حالا این 1 دوم، حالا 1 به روی آ به توان 4 با 1 دوم برابر، معکوس میکنیم، آ به توان 4 مساوی چی میشه؟ 2 میشه. از اینجا میگیم آ میشه چی؟ میشه فرجه چهارم چی؟ 2. فرجه چهارم یا ریشه چهارم 2، ریشه چهارم مثبت 2 یا فرجه چهارم 2. و همچنین البته ریشه منفیش هم میتونه باشه، یعنی منفی نمیتونه باشه. چرا؟ چون اینجا آ توی مبنا قرار گرفته، در واقع میشه مثبت منفی فرجه چهارم 2 یا ریشه چهارم 2، که این منفی نمیتونه باشه چون میاد اینجا قرار میگیره، منفی نمیتونه باشه. سوال 7 میگه گزینه های درست را با تیک و گزینه های نادرست را با ضرب در علامت بزنید. اولی لوگ b در مبنای a، ضرب در لوگ b در a در مبنای b در لوگ b در مبنای a مساوی 1. بذار دربارش فکر کنم ببینم درست یا غلط. بچه اون نکته بود بالای صفحه بهتون گفتم، از این قاچاقی بیاید استفاده کنید، لوگ ها در مبنای بی میشه لوگ ها بروی لوگ بی. و ببین الان میشه برای این، اینو گفت چی؟ اینو گفت لوگ آ بروی لوگ بی، درسته یا نه؟ طبق اون فرمول ضرب داره. این هم میشه گفت لوگ بی، این لوگ آ بروی لوگ بی بود، این هم میشه لوگ بی بروی لوگ آ. خب این با این خط میخوره، این هم با این خط میخوره، جواب میشه چند؟ 1. پس این چیه؟ درسته. یه نکته به درد بخوره بچه، نکات اینطوری که توی کتاب هست و قشنگ ازش استفاده کنید دیگه، وقتی که اینجا گفتی درسته یعنی توی کنکور حق دارن از این براتون استفاده کنن. خب قسمت بعدی لوگ 5 میشه لوگ 3 به اضافه لوگ 2، این کاملا غلطه. لوگ 5 میشه چی؟ میشه 1 منهای لوگ 2، نه لوگ 3 به اضافه لوگ 2، چون لوگ 5 حالا از نظر مقدارم بخواید شما هم مقادیرشون که بالا دیدید، لوگ 2 میشه 301، لوگ 3 میشه 47.71،
اگه با هم جمع کنید میشه حدود مثلا 7 دهم. خب ولی 77 صدم بگو، یا 78 صدم تقریبا. ولی این چی؟ لوگ 5 میشه 699 هزارم. پس این از جمع این دوتا چیه؟ کمتر. خب سوال 8 میگه نیم عمر یک ماده هسته‌ای 30 سال است. خب وقتی گفته نیم عمر 30 سال است، یعنی باید 1/2 به توان تیسیوم برسه. حالا به تو میگم، نمونه از این ماده 128 میلی گرم جرم دارد. جرمی که پس از 300 سال میمانه چقدر؟ خب ببینید ام تی جرمش بعد از تی سال میشه چی؟ خب در جرم اولیش که 128ه، نیم عمر یعنی زمانی که عمرش نصف میشه 30 سال، یعنی 1/2 به توان چی؟ تی به روی سی. چرا؟ ببین زمانی که میشه نصف میشه باید بشه 30 سال، یعنی 30 سیوم بشه. پس تی باید بشه سی که این نصف بشه. پس برای اینکه 1/2 به توان 1 برسه، که در واقع 128 در 1/2 ضرب بشه نصف بشه، این تی باید بشه سی. به همین خاطر مخرج رو سی میذارم که سی با سی چی بشه؟ ساده بشه. پس این میشه 120 در یک 128 در 1/2 به توان تی سیوم. خب حالا گفته جرمی که پس از 300 سال باقی مانه، نه به جای تی بذار چی؟ 300، یعنی ام 300 رو از ما خواسته. خب میشه 128 در 1/2 به توان 300 سیوم که میشه 10. پس 10 تا نیم عمر رو پشت سر میذاره، میشه 1/2 به توان 10 که میشه 128. گفتم 2 به توان 10 میشه 1024. خب 1/2 به توان 10 میشه 1 به روی 1024 که میشه 128 میشه 2 به توان 7 1024. دیگه ننویسم اینجا، همینجا می نوشتم بهتر بود. 128 میشه 2 به توان 7. این هم که به جای اینکه بیام بگم میشه 1024، خب خود 2 به توان 10 رو بنویسم که راحت ساده کنم. پس اینجا 128 رو میام به جاش می نویسم 2 به توان 7، این 2 به توان 7 ضرب در 1 به توان 10 که میشه 1، این هم میشه 2 به توان 10. با هم ساده میشن، میشه 1 به روی 2 به توان، این میشه 2 به توان 3 که میشه 1/8. پس چقدر ازش باقی میمونه؟ 1/8، که حالا اگر بخوایم به دست بیاریم 1/8 هم بخوایم ساده کنیم میشه 6، میشه 125 هزارم. یعنی بعد از 300 سال از 300 128 میلی گرم 125 هزارمش بیشتر باقی نمیمونه. خب اینم از این تمرینات تموم شد. خدا رو شکر، موفق باشید بچه‌ها، در پناه خداوند بزرگ.